دوستان سلام. در بعضی مواقعی که چراغ چک خودرو روشن میشه، شما باید بررسی کنید که ببینید دلیلش چیه. یکی از سنسورهایی که باعث روشن شدن چراغ چک میشه و خرابی این سنسور علائمی شبیه بالا رفتن مصرف سوخت یا در بعضی مواقع بد کار کردن و یا حتی در بعضی از خودروها هم روشن نشدن خودرو رو در پی داره، سنسور میلسوپاپ هست. توی ویدیو قراره نکات بسیار مهمی راجع به سنسور میلسوپاپ بگیم و به طور کامل این سنسور رو بررسی کنیم. بریم با هم روی میز کار این سنسور رو بررسی کنیم. اما قبلش ازتون خواهش میکنم این ویدیو رو لایک کنید و برای دوستانتون بفرستید. خب دوستان، سنسور میلسوپاپ، اولا اینکه سنسور میلسوپاپ وظیفه تشخیص حالت تراکم هر سیلندری که در نقطه مرگ بالا قرار داره رو به عهده داره. مثلا وقتی سیلندر 1 و 4 یا حالا 2 و 3 در حالت نقطه مرگ بالا قرار میگیره، یکی از اونها در حالت انتهای تراکمه و یکی دیگهشون هم در حالت قیچی هستش. خب سیلندری که در حالت قیچی هستش نیازمند پاشش سوخت هست، ولی سیلندری که در حالت تراکم هست نیازمند جرقه، یعنی باید جرقه در داخل سیلندر زده بشه. وقتی سنسور میلسوپاپ وجود نداشته باشه، ECU قادر به تشخیص نیست و در هر دو سیلندر همزمان پاشش سوخت داریم و جرقه هم زده میشه. خب همینطوری که می‌بینید این هم باعث افزایش مصرف میشه، هم باعث استهلاک سیستم جرقه زنی میشه، یعنی یک جرقه اضافه داره زده میشه. سنسور میلسوپاپ که یک سنسور کمکی برای سنسور دور موتور هم هست، باعث میشه ECU متوجه بشه که کدوم سیلندر در حالت تراکم و کدوم یکی در حالت قیچی است تا بتونه پاشش رو به صورت ترتیبی انجام بده. وظیفه دیگه سنسور میلسوپاپ تعیین وضعیت سیستم CVT هستش. مثلا تو موتورهای EF7 چون CVT داره، وضعیت سیستم CVT رو در واقع تعیین میکنه که طبق اون شیر OCV باز یا بسته میشه و از طرفی پاشش ها و جرقه به صورت ترتیبی صورت میگیره. نام های دیگه این سنسور هم سنسور موقعیتی میل بادامک هم میگن و در واقع حروف اختصاری هم که توی ممکنه دستگاه دیگه توی نقشه ها ببینید، یکی CMP یا کم شفت پوزیشن، CPS یا کم شفت پوزیشن سنسور. خب در نقشه ها ممکنه با این نام ها هم شما مشاهده بکنید. محل نصب اون روی درب سوپاپ و قسمت کناری سرسیلندر و روی بلوکه سیلندر، یعنی 3 تا جا هستش که ممکنه سنسور میلسوپاپ روی اون قرار بگیره: درب سوپاپ، قسمت کناری سرسیلندر و بعدا روی بلوکه سرسیلندر. خودروهایی که میلسوپاپ روی سرسیلندر قرار دارن و درب سوپاپ فلزی دارن مثل EF7 سنسور روی درب سوپاپ قرار داره. تکنولوژی کارکرد این سنسور اثر حال هستش، یعنی حال افکت هستش. با تغییرات میدان مغناطیسی پالس تولید میکنه و پالس هم به صورت قطع و وصلی هستش و 0 و 1 اصطلاحاً. ببینید مثلا در سنسور دور موتور سیگنال هایی که ارسال میشه به صورت کم و زیاد شدن ولتاژ هستش که تولید سیگنال میکنه، حالت سینوسی که من تو ویدیوی مربوط به سنسور دور موتور توضیح دادم و لینکش این بالا میذارم وجود داره. و در سنسور میلسوپاپ هم پالس تولید میشه. پالس یعنی قطع و وصل شدن ولتاژ، سیگنال یعنی کم و زیاد شدن ولتاژ، که در سنسور دور موتور سیگنال داریم و در سنسور میلسوپاپ پالس ارسال میشه. اما تست عمومی نداره این سنسور. هر حضورتون با چراغ تست LED راحت میتونید اونو تست کنید سنسور رو. همچنین نحوه کارکرد و شماتیک کار اون رو
من روی در واقع مانیتور به صورت کامل توضیح میدم. خب دوستان، همونطور که خدمتتون عرض کردم، سنسور میلسوپاپ با یک فاصله مشخص روی میلسوپاپ در قسمتی که چرخنده زائده یا ترگیری وجود داره انتهای میلسوپاپ قرار داره. در این تصویر که میبینید 2 تا میلسوپاپ داریم ما، میلسوپاپ دود و میلسوپاپ هوا. در اکثر خودروهای داخلی که سنسور میلسوپاپ دارن، روی میلسوپاپ هوا قرار داره و یک سنسور میلسوپاپ داریم. البته تو خودروهای جدیدتر هم 2 تا سنسور میلسوپاپ داریم که یکی روی میلسوپاپ دود و یکی میلسوپاپ هوا که باعث بهبود در واقع سیستم CVT میشه. از طرفی سنسور میلسوپاپ زمانی که این میلسوپاپ میچرخه یک پالس تولید میکنه و BCU ارسال میکنه. قسمت‌های مختلف این عکس رو مشاهده میکنید. دستمتای سوپاپ ها، سنسور میلسوپاپ و میلبادامک حالا میلسوپاپ دود. این هم که میلسوپاپ هوا هست. سنسور میلسوپاپ از چند بخش تشکیل شده که روی این در واقع تریگر قرار داره. اولین این که یک کانکتوری که سه‌پایه هستش روی سنسور هستش، یک فلنج سنسور یا در واقع بردی هستش که از طریق اون با اندازه‌گیری و میدانی که ایجاد میشه توسط انتهای سنسور میلسوپاپ این رو تبدیل به پالس میکنه و به ECU ارسال میکنه. این هم از شماتیکی که روی در واقع سنسور قرار داره و سنسور میلسوپاپ هم که روی تریگر قرار داره. زمانی که این سنسور در مجاورت این چرخدنده ها قرار میگیره، وقتی که به قسمت زائده میرسه یک پالس یک ایجاد میشه. پالس مربعی شکلی که سنسور ارسال میکنه به این شکل هستش. زمانی که رو به این قسمت قرار میرسه این چرخدنده، این پالس رو به بالا و زمانی که قسمت خالی اون روبروی سنسور قرار میگیره یک پالس صفر ارسال میکنه. بنابراین پالس ارسالی از طریق سنسور میلسوپاپ به صورت 0 و 1 قطع و وصلی و مربعی شکل هستش. خب برای اینکه بیشتر متوجه بشید این موضوع، من 2 تا نمونه میلسوپاپ اینجا میذارم. ببینید این میلسوپاپ پراید و این میلسوپاپ پژو X37. اگه دقت کنید انتهای میلسوپاپ دقت کنید یک در واقع تریگر بگم بهتره یا یک زائده اینجا قرار داره. خب مربوط پراید. این میلسوپاپ اگه دقت کنید، خب زمانی که سنسور اینجا قرار داره یک پالسی تولید میشه و به ECU ارسال میشه. وقتی میچرخه و به این ناحیه میرسه این پالس قطع میشه و خودرو در واقع ECU خودرو متوجه میشه که این میلسوپاپ یک دور چرخید. حالا زمانی که میلنگ یک دور کامل به چرخه، میلسوپاپ 2 دور میچرخه. همیشه یادتون باشه یک دوره چرخش میلسوپاپ برابر با نیم دوره چرخش میلنگ هست. اگه دقت کنید حالا با این توضیحات ECU وقتی سنسور دور موتور سیگنال در میفرسته برای ECU متوجه میشه که یک دور چرخید. در بین فاصله ای که سنسور دور موتور سیگنال بعدی میخواد ارسال کنه، یک سیگنال دیگه هم از سمت سنسور میلسوپاپ ارسال میشه برای ECU اول میفهمه که سنسور دور موتور یک دور کامل چرخیده، با حالت نقطه مرگ بالا 2 تا از سیلندرها رسیدن و وقتی در بین در واقع چرخش میلنگ نیم دور که چرخش کرد یک دور هم سنسور میلسوپاپ چرخید، با توجه به این پالسی که سنسور میلسوپاپ ارسال میکنه متوجه میشه که الان سیلندر 1 یا 4 یا 2 یا 3 در حالت نقطه مرگ بالا قرار دارن. این هم از حالا تو خودروی 405 هم سمن پارس 400 با موتور X37 حالا سنسور دور موتورش این و در واقع این بالا قرار داره. خب وقتی میچرخه
زمانی که به قسمت خالی میرسه پالس ایجاد نمیشه. زمانی که به قسمت در واقع زائده مانند میرسه این پالس ایجاد میشه و همون حالتی که برای خودروی پراد توضیح دادم برای این خودرو هم ارسال میشه. خب سنسور میل سوپاپ 3 تا پایه داره. پایه 1 مثبت 12 ولت، پایه 2 منفی و پایه 3 هم خروجی پالس هستش، پالس خروجی به ECU هستش. برخلاف سنسور دور موتور که خود سنسور ولتاژ تولید میکرد، سنسور میل سوپاپ ولتاژ تولید نمیکنه و مثبت و منفی در واقع سنسور از خود ECU و بدنه میاد، منفی از ECU و مثبت 12 ولت هم از رله دوب میاد که باعث میشه زمانی که به اون زائده میرسه این ولتاژ قطع یا وصل بشه. این نحوه کارش هستش. و اما علائم خرابی سنسور میل سوپاپ چیه؟ ببینید اولین علامت اون مشکل در استارت موتور هستش. اگر سنسور میل سوپاپ کار نکنه سیستم مدیریت موتور نمیتونه زمان بندی دقیق احتراق رو تنظیم کنه. این موضوع ممکنه باعث مشکل در استارت موتور یا در واقع روشن شدن اولیه موتور بشه. دومین علامت اون عملکرد ضعیف موتور هستش. خرابی سنسور ممکنه باعث بشه موتور قدرت و کارایی خودش رو از دست بده و در نتیجه ممکنه خودرو احساس کم قدرتی داشته باشه و یا گاهی شتاب نگیره. سومین علامت دیگه اونم که خب روشن شدن چراغ چک موتور هستش و شما چراغ چک موتور رو پشت آمپر میبینید. یکی دیگه از علائم اون نوسان دور موتور هستش. سنسور میل سوپاپ خراب میتونه باعث نوسانات غیر عادی دور موتور یا RPM بشه که ممکنه منجر به لرزش یا خاموش شدن موتور هم بشه. و پنجمین علامت اون افزایش مصرف سوخت هستش. ببینید زمانی که سنسور میل سوپاپ دچار خرابی بشه سیستم در واقع مدیریت موتور زمان دقیق احتراق رو نمیتونه تنظیم کنه و این موضوع منجر میشه که سوخت بیشتری از حد معمول پاشیده بشه و بنابراین افزایش مصرف سوخت رو شما شاهد باشید. یکی دیگه از حالا علائم خرابی اون که در دراز مدت شما شاهدش خواهید بود، روی قطعاتی مثل شمع و کاتالیزور فشار بیشتری وارد میشه. چرا؟ چون سوخت به عنوان مثال روی وقتی سیلندر 2 و 3 در نقطه مرگ بالا قرار دارن، سیلندر 2 نیاز پاشش داره اما هم در سیلندر 2 و هم در سیلندر 3 پاشش ایجاد میشه، ولی در واقع احتراقی صورت نمیگیره در یکی از اونها. این تجمع پاشش باعث میشه که کاتالیز به مرور خرابتر بشه، زودتر خراب بشه. از طرف روی سیستم جرقه زنی هم فشار زیادی وارد میشه، چرا که ممکنه عملگر در واقع کوئل و حتی شمع‌ها جرقه های اضافی داشته باشه. خب دوستان اینم از سنسور میل سوپاپ به صورت کامل بررسی کردم خدمتتون. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. اگه این ویدیو مفید بوده حتما لایکش کنید، برای دوستانتون بفرستید و کانال ما هم دنبال کنید. موفق و مؤید و پیروز باشید.